دارم نیازسنجیمو انجام میدم، قاعدتا سوال میپرسم برای من حرف بزنه دیگه. اگر فنیه میپرسیم که خب آقا چیکار دارید میکنید، نیازهای فنیتون چیه، و اگر قلقیابی هم داره راجع به اینکه چطور تصمیم میگیره راجع به این موضوع هم سوال میپرسیم. من سالها کاری مثلا بچهای فروش شما رو انجام دادم، پاشیدیم رفتیم در داروخانه پرسیدیم آقای دکترم نظر میده. یک سوال حقیقتیابه، آقای دکتر نظر میده، آقای دکتر نظر نمیده، خودش میگه. شما همه خریدار میکنی؟ میگه آره خودم خرید میکنم. شما با چه معیاری تصمیم میگیری؟ میپرسم ازش. تجربه میگه بخشی از اون پاسخی که میده خارج از موضوع فنی، مثلا کیفیت کالا یا شرایط خریده، داره سلیقه خودش رو هم به من اعلام میکنه. از این فرصت نیازسنجی استفاده میکنم و میپرسم سوالاتی رو که روی الگوی قبلی دیدیم و با همدیگه ادامه هم خواهیم داد که متا پروگرامش هم دستم بیاد. حالا اگر متا پروگرامش رو رعایت نکنم هم کار میکنیم. این همه فروشنده متا پروگرام هم رعایت نمیکنن، دارن میفروشن دیگه. میخوام آسانتر حرکت کنم. هدف من اینه که برم زیر پوستش. اگر برم زیر پوستش بیشتر میخره، راحتتر میخره، با مقاومت کمتری میخره. موضوعمون فروش کالا یا خدماتمون رو، موضوعمون فرایند ارتباطی ایدم رو، مقاومت رو میخوام کاهش بدم. زمانی که نیاز دارم تا به یه توافق برسیم اون زمان رو میخوام کاهش بدم. حالا کنشگرا باستابی، شعار نایک just do it. حالا این کنشگراست. باستابی فارسی چی میگیم؟ باید بشینم و حساب کنم. یعنی استوب بشینیم و حساب کنیم. باید بشینیم و حساب کنیم. آدم ریاکتیوه. به ریاکتیوه باید نشان بدهم. الان توی فروش پرسونال سلینگ، این مکتبی که داستان مشتریان دیگر را تعریف کن خیلی داره جا میفته که آقا یه داستانیشو تعریف کن. دفتر شما بودیم داشتیم یه ویدیویی رو میدیم، همه شنیدن. بازتابیه میخواد این داستان رو، حواست باشه واسه کنشگر رو تعریف بکنی حوصله‌اش سر میره. یک بعدم میگه اونا به من چه مربوطه، اونا شرایطشون با من فرق میکنه. اگر رفتی و پرزنت کردی این جمله رو شنیدی که آقا اونا شرایطشون با ما فرق میکنه، چون ایشون کنشگراست، فکر میکنه من یه تافته جدا بافتم. ولی بازتابیه براش مهمه. اونا چیکار کردن؟ بعد چی شد؟ این واسش مهمه. کنشگرا کامنت های خرید دیجیکالا رو نمیخونه، انتخاب میکنم میخرم، یا خوبه یا خوب نیست. بازتابیه میره همه کامنت ها رو میخونه. آن چیزی رو که دارم ارائه میکنم بعد هر دوتاشو داشته باشه. به کنشگرا میگم پاشو بریم بزنیم این خوبه، جواب میده، میگه اوکی. دومی بقیه چی کار کردن، با چی روبرو شدند، ما چطوری پیشگیری کنیم، گارانتی و تضمین و غیر و ذالک. چند نفر میشناسی جنسش خراب میشه گارانتیش استفاده نمیکنه؟ خیلی اصلا واسش مهم نیست، خراب شد. چند نفر میشناسی که به جزئیات ریز به شما میگه گارانتی این شرکت با اون شرکت چه فرقی داره؟ من تو کامنت های یکی از جایی که خیلی میتونید شما سرگرم بشید کامنت های دیجیکالا هست. واقعا سرگرم. یکی کامنت های دیجیکالا جالبه، یکی کامنت های لینکدین خیلی جالبه. اصلا سرگرم میشی، یا سرگرم کننده است. اونجا توضیح داده که حالا اسم نبرم، گارانتی فلان شرکت به خوبی فلان شرکت نیست، رفته ریزشو در آورده. ولی کنشگرا میخره و میگه که این جنست خراب شد، گارانتی مثلا نمیدونم کاغذ گارانتیشو انداختم دور. یا چند تاتون کاغذ گارانتیاتون میندازید دور؟ کنشگراست. من همین که بخوام کالا بفروشم بپرسم که محصول مشابه قبلی که تهیه کردید گارانتیش کدوم شرکت بود، وقتی نمیدونی کنشگراست. اگه میدونی باستابی هستی. دیتای بیشتر باید بهت بدم، نمونه های مشابه باید بهت بدم. به همین سادگی. اگه یه آدمی باشه که یه بار داره این کار رو انجام میده، باستابیه، بار بعدی که انجام میده کنشگر، این پیش میاد.
پیش میآید که خطرپذیر آنچنان به فنا میره ترسیده میشه. پیش میاد آنچنان به فنا میره ترسیده میشه. خیلی زیاد پیش میاد که کلی نگر یک چک اساسی از زندگی میخوره، زین پس همه خریدای سوپرمارکتش هم نگر میداره، شب میاد شب به شب تو خونه میشینه حساب میکنه. این پیش میاد. ما لحظه رو میخوایم، در این آن لحظه شو میخوام. خب من میشناسم که این آدم قبلا کلی نگر بوده یا کنشگرا بود، ولی الان که دارم تو این جلسه مثلا باش برخورد میکنم بازتابی و جزئی نگر. خیلی خوب، شما تو همین کانتکست بازتابی و جزئی نگریش الان فهمیدی؟ تو این کانتکست باش برو. تو این کانتکست باش برو. چجوری بفهمم قبل از اینکه یه سوتی بدم؟ قبل از این نگاه کن روی تخته رو. بازتابی‌ها افعال مجهول زیاد به کار میبرن تو کلامشون. یعنی این فعلی که داره میگه من کار باید اینگونه باشد. جا کنشگرا میگه من اینجوری عمل میکنم. کنشگرا اکثر جملاتشون با من شروع میشه. من اینجوری هم، من میرم، من میام، من میشینم، من نگاه میکنم، من اقدام میکنم. اون یکی میگه دیتا باید دیتای مناسبی باشه، گزارش باید کامل باشه، آمار باید دقیق باشه. آمار باید دقیق باشه. فاعل جمله کی الان دقیقاً چیکار بکنیم؟ افعال مجهول، این یکی جملات کوتاه و بعد یه چیز بامزه کنشگراها دارن، انتظار حرف شنوی دارن وقتی با حرف میزنن. تصویری که تو ذهنش داره رو کلامش نمیاد، خودش میبینه، فکر میکنه شما هم میبینی. بعد وقتی دیتایی بیشتر میخوای اعصابش به هم میریزه. این داستانه. دیتایی بیشتر که میخوای اعصابش به هم میریزه. فرایند حذف روی کلامشون خیلی قویه. ببین الان رفتیم دم در یه چیزی رو اومد توکتن برای من تعریف بکنه، من اصلا دیدم اونجا رو، انقدر بهم دیتا داد. آدما رو دیدم، فضا رو دیدم، دماشو درک کردم، میدونی کل اون جزئیات را میدهد. ولی کنشگرا میگه که رفتیم اونجا نشد. سهر یه چیزی تعریف میکنه. یه جمله داره ریچارد برنسون، جمله خیلی معروفیه. همین، مگه داری شطرنج بازی میکنی؟ آقا به جون قطار رفت. ولی جمله ریچارد برنسون خیلی معروفه، میگه گور باباش بزن بریم. میشونه که نمیدونم چی میشه. رو کلامش به من میگه اگر گوش بدم مردم به غیر از این که قلقشون رو در اختیار شما بذارن کار دیگری انجام نمیدهند، چون به روش دیگری نمیتوانم ارتباط برقرار کنم. حالا شما که تو کارگاه NLP مذاکره نشستی، یک ابزار برنده و قوی بیشتری در اختیار داری که میتوانی به روش‌های مختلف رفتار بکنی. ولی عموم ملت رو اتوپایلوتن. اونم امروز صبح روشن نکرده ها، 30 سال پیش موتور رو روشن کرده، رو همون فرمونه داره میاد. همینجوری داره رو همون فرمونه میاد. شما ولی باید از این انعطاف پذیری که میدونی میتونه اتفاق بیفته استفاده کنی. با ایشون یه مدل، با ایشون یه مدل، با ایشون یه مدل، کارم نرم و راحت بری جلو. من از آدم کنشگره چجوری میتونم اطلاعات بیشتر بگیرم؟ خیلی سخته. حالا یه قلقی داره. سنش بالاست؟ 30 به بالا. 30 به بالا که سن بالا که جوجه است. 30 تا 40. خیلی خوب. برو راهنمایی بخوا. آدم کنشگرا تجربهشون زیاده. کار خیلی زیاد انجام دادن. فجایع هم زیاد آفریدن. خیلی چیزا. برو راهنمایی بخوا. در قالب کمک خواستن، فریمت کمک خواستن و راهنمایی باشه. من میخوام به تو یاد بدم، راهنماییت کنم، کمکت کنم، باید به دیتا بدم دیگه. دیتا میگیری ازش. آدم کنشگرا باید این حس دوستیتون رو قوی بکنه. یعنی یه حس ملاطفت وقت از هم باشه. به دلیل اینکه سرزنش زیاد شده‌اند.
زیاد سرزنش شده‌اند. حالا وقتی یکی اومده میگه آخ کاندم چقدر تو کارت خوبه، تو خدا بیا من یه کمکی بکنه، بالاخره یکی دید که ما کارمون درسته کمک میکنه. این داستانه. ولی روی کلامش ببین قید مفعول چه شکلیه، اعصابمو خورد میکنه، مثلا با قُر زدن و دوست ندارم فرق میکنه. اعصابمو خورد میکنه. جسارت آدم کنشگر به نظر من سریع نظر اون فکرتون بهش بدین، یعنی بخوایم باهاش صحبت کنیم. آره حوصله‌اش نمیکشه. سریع بهش بگو. خب حالا همین موضوع سریع که فرمودی، اصلا بیان اندامش سریعه. یه چیز خیلی بامزه ریاکتیو ها دارن، یه حرفی که میزنن همه رو نگاه میکنن کی تاییدم میکنه. نه اولی میاد اینجا اقرار میدون میره. حالا ریاکتیو ها برای پشتیبانی فروش، برای خدمات شغلی، برای خدمات مشتری، کارهایی که سرعت عمل نمیخواهد، ضمناً یه داستانی برام آوردی. پشتیبانی فروش یه داستانی برام آوردی، خدمات مشتری یه داستانی برام، عاشق اینه یه داستانی براش میارن. ولی اون فروش خیابون، کنشگرا فروش خیابون، بندازش تو خیابون بگو برو بفروش، من نمیدونم چیکار بکنی. برای رهبری، برای کارهایی که یه خود دیپلماسی هم پایینه توی کنشگرها، میدونی یه خود دیپلماسیمون پایینه. ریاکتیو ها دیپلماسیشون بیشتره، چون مدام داره با آنچه که از محیط میگیره خودش رو تنظیم میکنه. ما تو دنیای واقعی همه این آدما رو لازم داریم و توی سازمان همه اینا رو میخوایم، هر کدوم منتها تو جای خودش میخوایم، در جای دیگری نه. خب گزینه فرآیند